سلام سلام، چطور شما بچه جوره دادی؟ سلام و خوش اومدید به یک لایو استریم دیگه. من اول تست کنم اینجا صدام خوبه یا که نه، بعدا انشالله شروع میکنیم تا بچه ها بیان. خب صدام که خوبه، یه چای بریزیم واسه خودمون و یه آبی بخوریم گلومون تر بشه، بعد انشالله شروع میکنیم. سلام، اگه کسی میاد حتما کامنت بذارید، من اینجا کامنت های شما رو هم میخونم، بهتون جواب خواهم داد. و یه چیز دیگه، ای خدا شکر. و اینکه امروز اینطور که میبینید عینک من از اینجا شکسته، میبینید اینجاش نیست. عینکم امروز شکست، ولی مهم نیست، با همین عینکم میتونیم هنوز یه دست ماینکرافت بریم ببینیم انشالله چطوریه. و امروز قراره که ما خونه ماینکرافتی خودمون رو بسازیم. یه چند تا ایده رو پیدا کردم تو یوتیوب، بعد میخوام مثل اون ایده، یکی از همون ایده ها که ایده خودم نیست ولی بازم میسازیمش با هم دیگه. خب سلام، اگه کسی اومده حتما کامنت بذارید، با هم دیگه صحبت کنیم. من انشالله برم دیگه سراغ بازی. خب بریم بازی شروع کنیم. اگر بلوچ کہتے ہیں بلوچی بکن من بلوچی جواب دیں، ولی اگر مثلا بلوچ مایت ہیں ابر کنو کس نیسته من مجبورم دیگه فارسی بکنم، بلکه لاته دیگه کائنت متوجه به همه تکمیل بشه. و یه چیز دیگه الان من میخواستم یک چی درست کنم، اون چیه بهش میگن چیزی هست اتومات کار میکنه مزرعه که اینا رو آب میکنه، مثلا طلا و چی نقره و طلا و نه که میخوایم آب کنیم اونا رو آب میکنه، ولی فعلا تمرکزمون رو اون است. ولی من الان چون چوب ندارم مجبورم این درخت رو بکنم از اینجا. یک درخت تک و تنها هست، ببینید یه نمایه واسه چی، ولی میخوام بشکنمش. یو. خب هنوزم ماینکرافت میتونم بازی کنم، زمان زیادی هم بازی نکردم ولی بازم هنوز یک کمکای یادم اون اونا رو اگه نکنم این درخته اصلا گم نمیشه. اینا رو باید بکنم، میرسه برس. فکر کنم تموم شد دیگه. او الان جیب من چنان پره که نمیشه اینا رو برداشت. بیاید اینا بیان یه سیبم افتاد. خب اینا رو تبدیل به این کنیم و هر چقدر میشه چست درست کرد درست میکنیم. اون الان دیگه باید شد. چرا گیر میکنه، هنگ میکنه امروز، نمیدونم تو استریم چطوری. اگه شما میبینید حتما بهم بگید. ببرم بعد اینا رو فعلا خالی کنم. یه چند تا سنگ بردارم و از این فرنسا درست کنم. 1 2 3 4 بعد کل اینها، بعد اینو دیگه چیزی نمونده. اگه 4 تا هستن بعد اینا رو تقسیم کنم به 4. فکر نکنم 4 چون یه گلدم داریم. به 3 اینا رو تقسیم میکنم، اینو اینجا میذارم، اینو هم به 4 تقسیم میکنم، این 3 تا اینجا باشه. خب
این اینجا، اینم اینجا. ولی فکر کنم کول من خیلی کمه. بازم اونجا هست، میرم از اونجا برمیدارم میگم. اینو هم بذارم که جیبم دیگه خالی بشه. برم اون وسایلی که اونجا هست و بردارم، همه رو بیارم فعلا. و این که الان من میخواستم برم درخت بکنم، چون خونه‌ای که میخوام درست کنم درخت خیلی لازم داره. باید درختم بیارم. خب اینجا چیزی نیست. کریپره دیشب که اومده بود، من چون صدام گوشه راستم اندسفری من خرابه، بعد صداش نمیاد. کریپره اومد کنار من، همین که میخواست بترکه صداش اومد دیگه فرار کردم. بریم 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 بریم. مقدار زیادی از این چیه هم لازم دارم من برای شیشه و ولی از اونجا میکنم. ببینم از اینجا شاید چیزای ضروری نباشه، ولی بعضا اینم هست، اینم هست. از اینا لازم دارم. غذامون رو کامل کنیم. دیگه چیزی لازم ندارم فعلا. برم اونجا. اینم لازم دارم. خب اینا فعلا بذارم اینجا باشه. این کل داره اینا که نه. یک لحظه صبر کنید، من گوشی رو جواب بدم. خب دوستان یک لحظه ما رو ببخشید، من الانی بر میگردم. خب یک چند لحظه این اینترو منو ببینید، من انشالله زود بر میگردم. خب دوستان من برگشتم. اونطوری که گفتم امروز دیگه روز برگشته پیش انس. امشب، امروز نه امشب. من یه چند لحظه بعد دیگه باید برم، ولی بازم استریمم رو ادامه میدم تا موقعی که ببینیم چی میشه. فعلا اینا رو لازم داشتم، یه چند تا اینم اینجا بردارم و زود خونم رو درست کنم و انشالله برم واسه شام.
افشنسیش 2 دیر میکنه، دیر نمیکنه ولی بعدا کنتر از چیزیه که من به انتظارشو داشتم. انشالله من چند تیبل درست میکنم. اون طرف من لاوا هم دیدم، اون طرف بود و اون تو جنگل بود. الان باید برم تو جنگل چوبم جمع کنم و اونجا انشالله چی بر میداریم. از لاوا مثلا obsidian بر میداریم، چیای خودم انچنت میکنم. 40 تا لیول دارم واسه انچنت کردن خیلی زیاده. خب اینم فکر کنم چقدر شد، کافیه فکر کنم. حالا 2 استکش کنم بهتره. اینو بردارم دیگه تمام. خب بریم درختا رو بکنیم یکم. این تو من گفته بودم اینجوری درست میشه، اینش درست شده. الان دیگه باید برم فقط اینو بکنم یه راست و برم لابامو بردارم. انشالله زود خونه خودمو درست کنم و شما ببینید. درختا که اینجوری رشد میکنن این برداشتنشون آسون تره. از اینجا بریم بالا. خب اگه کسی از دوستان میاد انشالله کامنت بذارید، من کامنتاتون رو میخونم و این که حتما صحبت کنید دیگه. حوصله من سر نره واسه بعضی، با هم دیگه صحبت کنیم بهتره. ویدیو رو حتما این استریم رو حتما لایک کنید تا دوستان بیشتری ببینند و بیان با هم دیگه لذت بازی ماینکرافت رو ببریم. فکر کنم این بالاتر رفته. نه خوبه. خب سلام اگه کسی اومد حتما کامنت کنید، لایک بذارید، متوجه بشم کسی هست که با هم دیگه صحبت هم بکنیم. هلو گایز، شب شد که چوب من خیلی نیاز دارم، خیلی چون چیزی که میخوام درست کنم، خونه‌ای که میخوام درست کنم به چوب خیلی نیاز داره. باید چوب بکنم تا بعدن کم نیارم دوباره بیام اینجا واسه چوب کنی. ببین وقتو چقدر میگیره. الان دیگه شبم شده، زامبی هم اسپون میشن ولی بازم ما ترسی نداریم به خاطر آرموری که هست. از دیگه من میترسم کنار آب باشم از اونایی که نیزه پرتاب میکنه. اکوامنن چه مرگن، اونایی که نیزه پرتاب میکنه از اونا دیگه باید بترسی. سلام کسی. هلو اراد. How are you? Are you Englishman, Persian, Baloch, Hindustani, Pakistani? سلام very good, very bad. Hello, how are you? امروز دوباره این پیامایی که شما میفرستید فکر کنم شما به فارسی میفرستید ولی به انگلیسی بهم نشون میده. باید بازشون کنم تا ببینم شما به فارسی چی نوشته. فکر کنم باید برم بخوابم دیگه، میترسم. خیلی بالا است، هنوز زیاده. سلام. Where are you from? فارسی نوشتی یا چی شد؟ کجا رفت پیامت؟
دیلیت شد چرا؟ نمیدونم پیامت پاک شد. نمیدونم من پاکش کردم یا که دستم خورد. خب I'm from بلوچستان. بلوچستان ایران. من اهل بلوچستانم. بلوچستان ایران. از لهجه معلومه دیگه، من که فارسی کنم لهجه معلومه که اونایی که میدونند. این بیچاره پیام فرستاده و نمیدونم کی بود، من زدم پاکش کردم. مشکل این که الان کامنت شما رو به هم انگلیسی نشون میده، من تا بزنم سرشون و سرم تو بازی کریپری نیاد منو نترکونه چیه دیگه، نترکینی. خب دیگه واقعا شب شده، باید برم بخوابم بیام دوباره اینا رو بردارم. سلام I am writing Persian. अच्छा तो फारसी लिख के बोले मनी कर रहा बलूची موشه بله. شما دارید فارسی می نویسید ولی پیش من ترجمهش میکنه به انگلیسی میاره، بعد منم باید به انگلیسی بخونم بعد ترجمه کنم که خودم مترجمم نیستم، باید تایپ کنم روش بزنم بعد فارسیش کنه تا من بخونمش. خب دوستان من یک لحظه برم و برگردم. حوالا لوگ زیری لوگ تاییگه برو زیری. من الان برمیگردم، یک چند لحظه بهم وقت بدید، انشالله زود من برمیگردم. خب دوستان یک لحظه ما رفتیم کار داشتیم. هیچی الان چی متوجه نشدی؟ من بلوچم یا این که شما کامنت میذارید کامنتاتون یوتیوب به فارسی به انگلیسی می نویسه، بعد منم باید اون تایپ کنم تا بیاره واسم، بیاره که نمیدونم مشکلش از کجاست. من هرچی نگاه کردم نشد درستش کنم. اگه شما میدونید بهم راهنمایی کنید تا از تنظیمات چیز مشکلش شاید باشه درستش میکنم. خب دوستان اگه کسی هست حتما پیام بدید. مسیج چرا این مسیجات اینجوری میشه؟ اراد 94 اوشی نوشتی چیزی نوشتی یا نه؟ دوباره بنویس من ببینم این چی نوشتی، یعنی خودتون پاکش کردی. خب بریم ادامه کارو. این درخت چرا نشکسته؟ فکر کنم یکی از اینجا باقی مونده. ای از اینا از کجا اومده؟ کریپره ایناش کثافت. اوه چقدر کریپره اینجا رو ببینید. یکی هم اونجاست. ببینم اوه یکی ترکید. اوه اینم ترکید.
خب همه اینا خراب شدن که. خب دوستان what's your goal؟ گل هدف رو میگن. هدف چیه؟ هدف من خیلیه ولی فعلا هدفم بازیه. فعلا هدفم سرگرم کردن شماست. اگه خوشتون بیاد لایکش کنید، اگه نه که دیسلایک فکر کنم نداره یوتیوب دیسلایکش کنید. ولی هدفهای من که خیلی زیاده. من انشالله به هدفم میرسم، همچنین شما هم انشالله میرسید به هدفاتون. اگر نه بدون هدف که نمیشه این کارا رو انجام داد. این که تو بلوچستان بخوای استریم کنی، بعدم تو چی در عرصه گیمینگ هم بخوای استریم کنی، به نظرم بری بیرون معتاد شی بهتره. چون محتادی اینقدر حرف نیست، ولی کسی که داره بازی میکنه خیلی یعنی بده. من نمیدونم چطوری تعریفش کنم، ولی یه نگاه بد به گیمرها دارن. خدا رو شکر الان تازگی بهتر شده، ولی قبلا که من اون موقع که من استریممو شروع کرده بودم، مثلا سال 2018 بود 19 بود، پابجی بازی میکردم. اون موقع هم داشتم استریم میکردم، ولی ولش کردم. حالا دلیلش چیه دیگه خودتون میدونید. چند تا مشکلم داشتم، بعد به خاطر اون مشکلات و به خاطر چیزای دیگه، یه سری چیزای دیگه ولش کرده بودم. به امید خدا موفق میشه بده. انشالله انشالله منم موفق میشم، شما هم انشالله موفق میشید در هر کاری که هستید. امیدوارم همه ایرانی دیگه موفق بشید. بس دیگه کافی این همه سختی کشیدن، حداقل خوشی زندگی رو هم ببرم. فکر کنم این درختایی که من کندم خیلی زیاد. صدای چی اومد؟ عنکبوت. یس. این خرگوشه. خرگوش صدای عنکبوت میدی؟ ایسا ای پسرک دخترک که نمیدونم صدای عنکبوت ولی از اینجا میاد. اینو هم بشکنم. خب دیگه چه خبره؟ اهل و احوالتون که انشالله خوبه. من میخواستم بازی پابجی رو استریم کنم، ولی فعلا چون مشکل اینترنت داریم و خیلی چیزای دیگه هنوز دارم تستش میکنم ببینم شاید شد. اگه شد انشالله از پابجی هم استریم میذارم. پابجی کامپیوتر، موبایل که موبایل من بیچاره دیروز نشونتون دادم نمیتونه پابجی رو خوب اجرا کنه به خاطر شکستگیش. ولی بازم ببخشید یه لحظه کامنت شما رو بخونم. یه چیز از کنار پنجره رد شد. بذار رد شه. جنوک منوکن راست میگی. اصلا فول نیست. اصلا فول نیست معنی چیه؟ اراد اصلا فول نیست. یه چیز از کنار پنجره این چیه؟ یک نور زدم، بعد کسایی که از مثلا در خونم قفله میان آدم در رو میزنن، بعد اونجا که جواب ندادم میان تو از پنجره میزنن، منم باز نمیکنم تا زنگ نزنن. اون الان موقع استریممه. یک درخت اینجا مونده واسه همینه که اینا نمیرن. من دارم نگاه میکنم چرا این نمیفته، ولی اینا که برن بالا انشالله خوب میشه. بده خب گیمر کوچولو منم اومد، بهتون معرفیش کنم. یه لحظه بایستید گیم استوب کنم، اینجا رو بیارم. ایناش بکشته، ایناش گیمر کوچولو من. انشالله در آینده گیمر بلوچ خواهد بود. من کامنتاتونو بخونم. این کامنتا چرا اینجوری فارسی چی نیارده؟
شهر مشکلی نیست، هیچ هم اشکالی نداره. اینجا داریم میبینید اینش، من خودم دودم دیگه. خب بریم سراغ بازیمون رو معطل نکنیم که امروز دیگه شام داریم، باید بریم شام بخوریم پیش انس. سید هزار این کیه نوشته؟ I haven't been to مکه. Oh, nice to meet you. نگاه کن ببین چیه، هرچی هست بذار باشه. احمد اف کی هستی تو؟ بلوچی فکر کنم. I haven't اسمش کیه؟ سید. thank you. I'm from بلوچستان ایران. خب اینم از خرگوش کوچولومون. من برم این لاوا رو پیدا کنم. چوب برداشتم، سنگم دارم، پیشم میتونم درست کنم، ولی یه چند تا چوب از این درختایی که اینجا هستنم لازم دارم به خاطر نمای خونه. اینا رو هم بردارم. I'm not kidding bro. من شوخی نمی کنم برادر، باشه هیچ اشکال نداره، شوخی هم نکن. لوکسی بتلویت هرچی هست از ما که بدتر نیست. محمد کجون محمد؟ محمد هم زیاده اینجا. محمد محمدو یا نه یکی دیگه. اینا اینجوری میکنه میمیرند آخرش. خب اگه بلوچی حتما بهم بگید، من بلوچی کنم بهتره. اگه نه فارسی که من فارسی کنم بهتره. این درخت خیلی بزرگ بود، اینجوریه نمیکنم. خب اینا رو برداریم و بریم واسه ساخت خونمون. باید این کامنتار رو هم یه کارش من بکنم که کامنتار رو به فارسی اصلا نشون بده. این محمد او محمدو؟ نه محمدو تاوه ها افغان. No we are not Afghan, we are بلوچ. ما بلوچیم، بلوچ ایران. چیه؟ کجا؟ بچم داره بهم یاد میده. Show me your ID. Wait ID. شناسنامه میخوایی؟ شناسنامه چی میخوای؟ کد ملی بدم یا که نه؟ کد پستی بدم؟ چی میخوای شما؟ بلوچ دیگه. Why don't you bring it for me؟ چی؟ اینو حالا چطوری من؟ چرا برای من نمیاره؟ چی رو واسط نمیاره؟ سیده چی رو واسط نمیاره؟ الان هم داده بودی. این ماوس من چند روزیه گیر میکنه، نمیدونم 2-3 روزی. این چیه؟ گاوه؟ گاوه هم گاوه ای شدن.
ماینکرافتی که من بازی میکردم گاواش همش سیاسفید بودن. صدای لاوا شنیدم من، صدای لاوا، ولی صدای گوشیم خرابه. باید بگردم کجاست. گیر میکنه کسافت. اینجایی برم نگاه بیندازم اینجا. این لاوا به درد من نمیخوره. لاوایی میخوام که یک جا جمع شده باشه. خب یک لحظه من کامنت شما رو بخونم، بعد دست بزنم به اینجا که شما چی نوشتید. آره اگه ایرانی هستی نشون بده. لازم نکرده من نشون بدم. آقای نیکوان، منم کردم. خوشبختم خیلی خوشبختم. ویدیو باشم نمیاری ولی برام الان آور. ویدیو باشم نمیاری ولی برام الان آور. من خیر دیگه اپا متوجه نبیگم. من بلوچی ها کنه دیگه هسته سید. من متوجه حرفات نمیشم ولی بازم هرچی هست یه جوری متوجهم کن. خب آقای کی بودی؟ نیکوان. نیکوان شما شناسنامه میخواستی. خب در شب میشه منم باید برگردم. چقدر برداشتم؟ 64. این کمه، حداقل 2 استیک باشه. ولی من نیاز شدیدی به لاوا دارم. لاوا صداش از اینجا داره میاد. نمیدونم کجاست ولی اینجا لاوا بوده. من یه سری اومده بودم این طرف، بعد لاوا دیدم جنگل رو داشت میسوخت. What are you doing؟ چه کار میکنی؟ من چه کار میکنم؟ من چوبه رو جمع میکنم میرم خونه میسازم. یه خونه میخواستم امروز بسازم. این اشلاوا هم پیدا کردیم ولی شب شده و منم تخت نیاوردم. باید یکم بترسم ببینم زود میکنه یا نه. اینا هم دیر کنده میشن. نه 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 نه. چقدر من لازم دارم؟ 4 تا فکر کنم واسه این چین تیبل. من 4 تا لازم دارم. فعلا 4 تا بکنم تا که ریپر نیومده من نکشته. اوکی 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 اوکی. چیکار شد؟ 3 تا شد. یکی دیگه بکنم. چای برای محمد این چای ور من لوگ अडकना गुड من توریم انس کر شام او. خب یکم بلوچی کنیم تا این دوستانی که بلوچ هستن متوجه بشن. Yes it's going late. What late؟ من چی میدونم انگلیسی. این الان چی نوشتی؟ باز دیر شده. چی شده؟ آره دیر کنده میشه. آره دیر کنده میشه چون این چیه من. چی شد؟ کثافت کوچولو. پاس این کبوت. اوی بره از اینجا مرض. این کوچولو ولم نمیکنه، هر جا دنبالمه دیگه. فرار پیدا شه یا نه. مرض. اونم کجاست؟ اونمو گم کردم فکر کنم. راه اشتباه رفتم. کجا برم الان من؟ خب تا خونمو پیدا کنم. فرار. خونم همین وریه ولی هنمی هم زیاده. خب الفرار چقدر تیره از اینجا رد میشن. 2 تاست. بانگی داره ازانم میشه. من امروز فکر کنم دوباره نمیتونم خونه رو بسازم. باید برم واسه شام.
You should try it. چی میگی بگو بگو. بعد اینا رو برو بطه ها بطه روگلوٹی بط یلدگ نوی باید بکشش من فعلا جنگ وڑا نیا من لوटे जल्दी लोग आड़बेक ना बोले मनियालो लोग आड़कना गिना भी नहीं बिये वाले कम बिये रही बांग भी रहेगी man باید بروم که شاما برسه من و محمد امین شام یلدگ نبی سالو کو ماشاءالله سالو بری منی پیام سالو کا برسی है अर्ची गोश करने के नेक बात अब तो नहीं यासिर दुकान एक बार मसरफ में ची नवित ईरान नवित के तो मंजलान तो कस ची पिकनिक मैकेनिक मंजलान लाप बाटो आर्तन एक बात तई ची मारा कोर को ताओ ये लूड़ा मारा कोर को ता अद्धगल में बट्टा नहीं बारे ये राजपाद गेंदे ऐसे चम्मान तोक चार अगनवी हो ओके मस्ते ने अन्नी सिदम बाबूजी ओखेश ओ ما رسیدیم جایی که میخواستیم خونه خودمونو بسازیم ولی تخت نیاوردم فراموش کردم تخت بیارم ولی چی هم نیاوردم اینا رو میکشم دیگه مجبورم یکی فکر کنم این بر بودند از اینجا باید برم build a house now خب الان خونه بسازم خونه میسازم ولی اگه دیر نشه واسه شام بعدن بدون شام میمونیم خب اینم از بیکری سالون گلو میکنه اگه من نرم واسه شام ولی خونه من ساده است زیاد طول نمیکشه انشالله زود درستش میکنم و میرم واسه نماکاریش انشالله واسه دفعه بعد ولی زیاد هنوز لازم دارم فکر کنم ولش این درخت رو من از اینجا کندم اینا رو فراموش کردم من فکر کردم اون طرفه کی لاپا منو واتیگم خب این چوبه رو بذارم اینجا اینجا چوب بذارم اینجا سنگه رو بذارم سنگ این پشمه این بذار از اینا یکی دوتا بعد کتابم لازم داشتم کتاب بعد برم دوباره گاو بپوشم فعلا اینا رو میذارم ببینم بعدا چی میشه او جاک خب اینا رو گذاشتم یه چند تا چوب بردارم برای ساخت تخت خوشگلم و بذارمش کجا بذارمش اینجا میذارمش من اگه این اسپان رو هم گم کنم بلوچی باشه یا که فارسی build a house so read our comment پس کامنت های ما رو بخون کامنت های شما رو میخونم کامنت ها رو دارم میخونم فقط یکم مشغولم کامنت رو بعد یک لنکوک بزنم تا بیاره واسه و این که من چی داشتم میگفتم فراموش کردم اگه من این جای اسپان خودم رو گم کنم بعضم همینجا اسپان میشم چون اینجا جاییه که ورلد من شروع شده اگه باور نمیکنید میکشم ولی ایکس پی آی من میره فعلا نمیکشم وقتی چیو ایکس پی درست کردم میکشم خب الان باید خونه بسازم فکر نکنم وقت باشه ساعت 8:47 فکر کنم یک نیم ساعت بیشتری ما استاریم استریم میکنیم برو رند ببینم یک لحظه صبر کنید یک لحظه کامنت های شما رو هم اینجا نمیاره اگه بخوام کامنت های شما رو بخونم
باید اینو بزنم، بعد کپی کنم، بیام اینجا اینو بزنم، اینو همینجا پست کنم، اوکی کنم، بعد میاره. خب الان کامنتاتون رو داره میاره، ولی واسه شما فکر کنم خوب نشون میده. اینجا که دارم میبینم پس که الان خوبه. بس الان خونه بساز، باید بکشیش. برو بٹا احمده. خب من اینجا کامنت های شما رو میخونم و دیگه آماده بشم واسه شام. امروز من نتونستم خونه رو تکمیل کنم. بازم اگه بعد شام هم شاید بیام، اگه نشد آنجا شبه. آره شبه. مگه تو کجایی؟ دادن بلوچه. خب خونه من مونده، من خونه رو تکمیل کنم یا نه، ولی بعد شام انشالله میام. Welcome to live chat. Remember to guard your privacy and by our community guilds. ما زنگ جنا چرا شام چتیه منو؟ اگر تیم هست کم کلوگا کار کنیم. شما کامنت روان بده تو شما کامنت تو وانگه. جاوید که را زنگ جنا جاوید. الان نمیتونی زودتر خونه تو زودتر تکمیل کن. الان نمیتونی زودتر خونه تو زودتر تکمیل کن. الان میتونم ولی ببینم وقت دارم یا نه، یه زنگ بزنم ببینم چی میشه. جالی کجاوی؟ استریم لاپا نه زنم اگه زنم مای استریم لاپا نه माइनक्राफ्ट तो अबर होगी. शाम चिट्टी में शाम नमीदानी तुझा नरो है शाम निशर रे बा भाई पार्टियां संगत हो भले यार ने मंगोल के शाम आ रहे शाम आत के थे मोहम्मद अमीन वारे तो मन बता रहा होगी ना मैं तो कम के माइनक्राफ्ट स्ट्रीम करेंगे तो ऐसा वो बीता बांग भी हो हैं नमाज़ बांग बीता वाले sharing share cibi शाम अंगन अदेगा अदारी सामी उमर के रवेगा कुछ शाम वरगे आई करो तब गुड़ मंग का है बोले माननी नहीं आए ना तेरे ना जा जा मिलता तुझे पढ़ाओ
मोठं ना आणि रायना विचार जावीद जांगचे शामचे टीम आहे माझ्या टीमला सारू किरा जांगे जाना गोष्ट द्या خوب خوب اگه منتظرید که نورون علا نور دست شما درد نکنه منتظر بمونید بازی میکنه ولی که منتظر نیستید که فکر کنم دیگه 48 دقیقه رفته 1 ساعت من استریم میکنم در حال حاضر این که در دسترس نیست یاسر که رو زنگ دارم و اگه هستید حتما کامنت بذارید کامنتاتون حتما جواب خواهم داده نه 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 نه. جواب نده انت ساعت چند میای من اگه مثلا الان برم ببینم ساعت چند شام من برم من فکر کنم یه نیم ساعتی هم اونجا باشم نیم ساعت بعد یه ساعت بعد برمیگردم هستیم دست شما درد نکنه احمد احمد شام چه تیمی شام چرا زنگ زنگن جاک مکن हम लोग जल्दी نگو جاک مکن باشه ممنون ولی فعلا هستم تا زنگ بزنم ببینم شام ساعت چنده الو جالی تو شام روی باری من زنگ نجتا چو نگوشته ساعت چینچکی عشان نماز اشتا بیگوڑا حتما ساعت 9 ده انتکی مردم بیان شهر راو بمنا علی ده زنگی بجنگ خب من فعلا هم اینجام ساخت خونم انجام بدیم بعدا انشالله وقت شام شد یکی بهم زنگ میزنه میرم شام بخاره ما بیام बच्चे मकराते पूरा یک لحظه صبر کنید منو ببخشید मकराते पाक
خب من برگشتم. یک لحظه به من وقت بدید، من ستاپمو درست کنم، کامنت های شما رو ببینم و انشالله شروع میکنیم. یک لحظه. سلام واجه. و علیکم سلام اشکی، چطوره تو؟ جوڑे رده وشت के اشکی تو وشت के ما कदीगी ने ते इंतजार आए हो اشکی منی ये मुश्किल अंगाड नबीता एक कमेंट तक روان دیگه انگلیسی کنگی نه خیلی و ببخشید به خاطر این که من استریمر هستم، معلوم که استریم میکنیم ولی یه چند تا چیزای دیگه هم تو زندگیمون هست، باید به اونا هم برسیم. بابت این که من معطلتون کردم هم خیلی معذرت میخوام، ولی الان دیگه انشالله شروع میکنیم. یک لحظه من این کامنت های شما رو اینجا وقت داشتمونو چرا گرفته؟ خب داشتید منتظر میمون تا منم کارای داشتم و اینجا انشالله شروع میکنیم. دوباره میریم داخل بازی. خب میخوایم خونه بسازیم ولی نمیدونم چه خونه ای بسازم. یه ایده دارم، بعد اول اینجا رو صاف کنم. کم اشغال ریخته اینجا. خب خونه ای که من میخوام بسازم خونه درختیه. این درخت ها رو بر میدارم و اینا رو بذارم فعلا. خونه ای که من میخوام بسازم مثل این درخت هست، اینجوری بالا میره و از این هنوز بر نداشتم، بر میدارم میارم بعدن اینو درست کنم، بعد اونجا رو انشالله میبینید شما. خب شروع کنیم از ساختن. 1 2 3 1 2 3. تو ماینکرافت باید ریاضیاتتون خوب باشه. 1 2 3. خب بریم بالا. دوباره یه زنگ دیگه اومد. میگم این دیگه این مشکلات داریم. یک لحظه جوابشو بدم دوباره شد. الو لوگا چیه؟ وای ಮಾಲು ಊದ ಕಪ್ಪಾನ್ ಟೂ ಕಟ್ಕನಾಗಿತ್ತು ಉಮೇದ್ ಕಂಪಾನ ಸಾಚಿಂಚುಕ साथ नो आत्मा भी अस्त नमाज कुट्टी मर्दुम ब्याची नो अभी इचको मैं लोग अड़कन स्त्री में जल्दी कुट्टे ना शहर में स्त्री में लापानी सर पयाम गुड़ा भी जान दम बे ना خب برگشتم چت دیسکنکت شده. زنگ بیاد دوباره دیسکنکت میشه. شما میگید منتظر ما رو نذارید، من که نمیخوام شما رو منتظر بذارم ولی این مشکلات هم هست دیگه. دوباره زنگ اومد. الو خیره लोगा मैं स्ट्रीम करने का नहीं लाइव स्ट्रीम ला पाए तो नमिदा होती लोग आए शहर यानी बारे में वत का अमोद शामरन बस خب ببخشید بازم ببخشید
خب استریم همیشه بازی نیست، استریم باید چی شد، استریم هم خراب. من کامنت های شما رو بیارم. ببخشید وقت شما رو هم گرفتم. بدون کامنت که نمیشه. خیلی وقت ما گرفتی. الان برو خونه تو بساز. درخت را خیلی بلند کن. باشه بلندش میکنم. مگه به نت موبایل وصله؟ ساعت 9 میری؟ آره ساعت 9 میرم. نه اشکی نت موبایل وصل نه، من نت منی موبایل جدا نت استریم دیگه نت چیه که اگه موبایل وصل ببم موبایل چو زنگ کهت استریم منی خراب بی. اینا رو بذارم داره اضافه میره. خب الان من چند تا اومدم؟ سه تا میشه 6 تا، بعد یکی که پایین دادم 7 تا 8 9 اینم 10. هنوز میرم بالا. انشالله امروز دیگه خونه مونو بسازیم. یه 3-4 تا استریم میشه، هنوز خونه نساختیم. چقدر شد؟ 3 تا 9 تا 3 تا 9 تا به یکی 10 تا 11 12 13 14 یکی اضافه زدم. 14 تا شد درسته. 13 تا شد. من حسابم در رفت. 1 2 3 چند تا بود؟ اگه هستید حتما بگید. استریمم خوب میره یا که نه؟ چطوری خراب نشده؟ پیامتون نمیاد. اگه هستید، اگه استریمم خوبه حتما یک مسیج بذارید. فکر کنم اینگه دیگه کافیه. آره خیلی بالا اومده. بعد از این چوبه بردارم. من اینا رو باید از اون سیاه درست کنم. فراموش کردم باید برم پایین. اگه ببرم میمیره. و آب ببرم هم خوبه ولی ریسک نمی کنم. اینو بزنم بره پایین و منم میرم پایین. خب هستید یا که نه؟ حتما بگید. دوباره ماسم گیر کرد. خوبه بالاست. بعد از اینا اینجوری درست میکنم. نه این آب چقدر دیر میاد پایین. و این که چی و کدوم طرف کنم؟ راپلمو از این ور کنم یا اون ور؟ نمیدونم. من بیشتر این ور میام ولی این ور میخوام فارممو دیگه بسازم. از اینجا میرم رو به دریه. چطوری میرن الان؟ یک این نه که فلت رو بره داره. یکی دو سی یکی دو سی سی دو سی 4 یک مگس اومده پیشانی. کثافت برو گم شو. نه خیلی بالاست. نه در دوباره داره میخوره. یک لحظه دوباره منو ببخشید.
خب پیاماتون داره میاد ولی پیاماتون تو چیه؟ من مثلا این خب اینجا نمیاد من بخونمشون. من رفتم خیلی وقتم گرفتی. ببخشید اگه کاری دارید عجله دارید من وقتتون رو نمیگیرم، برید به کاراتون برسید. استریم من گذاشته میشه تو یوتیوب، انشالله بعدا هم میتونید ببینید. من اینو تموم کنم بعدا انشالله کامنتاتون اگه تونستم از اینجا بخونم، چون اینجا انگلیسی نوشته واسم. من تا انگلیسی کنم و فارسی کنم یکم وقتم میره. don't go، نرو، بیا، اومد. او اشکی تو جواب بده یعنی کدار که شبال که کلاتی زانگنی ما کم که گاسی مرچی پدا من کر مهمیت شام هستن و من شام بھی روگی من نشته استریم ما ایشی علاس بکنه جلدی انشالله علاسی کنه و شام رو پدا. मैंने बेबक्श मावड़ी पोरो नया के जल्दी जल्दी ये जाला लगी तो पोरो लगी था पोरो नया भले पदवी होती कार रापिरियना ताम इंचो बोरदा बोरो यो गिरी कारी दी मामशी वास्ते गोशे के तो मैं मर्ची शिया कामिल नकना रवा शिया शामा ये मकेस का मन याल ना था कहे मने पेशानी सर रो खूब پیش میریم یا نه چطوریه این راپلم و بعدا خوبش میکنم. فعلا فقط این که من برم بالا و بیام زودتر به بعدا یه نمایی هم بهش میدیم خوشگلتر میشه، شبم میشه. یه تورچ دستم بگیرم. خب بریم شما کامنت میذارید ولی من الان فعلا کامنت باشکی تو کامنت دیر کنه که من don't go, don't waste any more time. وقت فول قول بده وقت ما رو نگیری. قول من دات نکنه چیه که من تو دانه مشغولم فعلا. حالا چی هست خونه داری میسازی یا برجه؟ من لو خونه میسازم. بلوچی بکنم فارسی بکنم؟ زودتر برو. کجا برم؟ زودتر که نمیره، ادارم میزنم زیاده. الان من زود اگه بزنم اینجوری میشه. لا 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 باید هم اینجوری برم دیگه. من کارش کنم. تموم شد. زامبی هم کجا اومدن؟ خوش شانسی نشده. اینجا یکم نور بذارم این زامبیه کمتر بشه. کثافت برو گم شو. خوب زامبی نمیاد. چرا بره داریم نگاه میکنیم داداش. ای من طرفدار سرسخت شم. ممنون اشکی دست درد مکته. من هره دار اڑکنک لوٹتی چیز کم شدتگا پورو با نما دیگه لاتی اڑکنک پر بھی باز بھی بنکه برسم. خب بریم بالا زودتر تمومش کنیم. و من لوگ اشکی تو گوشه گیته من لوگ درختی اڑکنگا درختی لوگ اڑکنگا بورز بھی نمائی کم کی بھی نا انگو آنگو میں چارت بکنا بلے انشاءاللہ دیما دیگه چیہاں اڑکنا آوڑے لوگ ویلائی یا کسی درو اڑکنا بلے ابرے ما یہ لوگ اڑکنا کہ منی تولاتی استارتے رہے نا استارتے لوگ شروعات ہے
من يعلم لما بچار بکنم من کنگانه ای अरे मारा देता मलक जानता हम बेजना आने बोर दा पता लग गई था वाले बचकानी के टीएम को गिरक बैग पता लग यार अच्छे इस्तवाको فراموش کردم چی نوشتید شما کجام نام سید هزهزه یه پارت بگیر دراگون بکش انشالله اون پارت هم میریم این پارت خونه است پارت بعدی انشالله نیده